الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات بسیار خوبی را آرزو میکنم. امروز هم باز در جستجوی گنج دیگری هستیم. گنج دیگری رو بهتون نشون میدم که نباید اون رو از دست بدید. ببینید من گنجیاب هستم و به شما یاد میدم که کجا گنج پیدا کنید. گنج رو اصلا دستتون رو میذارم روی اون گنج. یک گنجی پر از ثروت و سامان، یک گنجی است که خیلی هم آسون به دست میاد، خیلی هم آسون میتونید رو پیدا کنید. میدونم همه شما در جستجوی گنج هستید و میدونم همه شما میخواید ثروتمند باشید و میدونم ثروتی رو میخواید که کسی دیگری نتونه به اون دستیابی پیدا کنه. یه ثروتی رو میخواید که کس نتونه از شما اون رو بدزده یا تصاحب کنه. ثروتی رو میخواید که آتش نگیره، ثروتی که میخواید که غرق نشه، ثروتی که میخواید نابود نشه، بلکه ثروتی رو میخواید همیشه داشته باشید. یکی از این ثروت‌های خیلی خیلی با ارزش اینه که در روز قیامت شما میزان اعمال صالحتون سنگین تر باشه. من قبلا خیلی از گنج ها رو به شما معرفی کردم و شما رو یاد دادم که کجاها گنج پیدا کنید و چگونه اون رو به دست بیارید. امروز هم یکی دیگه از اون گنج ها رو بهتون معرفی میکنم. شاید تعجب کنید، گنجی است در بین اذان و اقامه. بین اذان و اقامه گنجی نهفته است. گنج بزرگی در اونجا هست. یک گنجی که شاید شما به اون توجه کمتری کرده باشید، ولی این گنج بسیار مهمیه و خیلی از ماها این وقت را از دست میدیم. و پیامبر اکرم علیه السلام فرمود بین کل اذانین صلاه، در بین هر دو تا اذان نماز هست. دو تا اذان مقصود اذان و اقامه هست. وقتی اذان گفته میشه تا زمانی که اقامت کرده میشه نماز بخونید. نماز بخونید که بسیار اجر داره، اجر بسیار فراوانی داره و اینکه خیلی از ماها نمیدونیم که چقدر اجر در این نهفته است. یا در یک مورد که اولا 2 رکعت نماز بخونید، دوما فرمود دعای مستجاب می شود بین 2 تا اذان، یعنی اذان و اقامه. هر وقت اذان گفته میشه تا زمانی که اقامت گفته میشه وقتی است برای قبول شدن دعاهای شما، وقتی است برای اینکه شما دعا کنید و دعا را از دست ندید. درسته بعد اذان میدونید که دعای وسیله وجود داره. بعد اینکه اذان گفته شد شما همراه با اذان اون رو تکرار میکنید، اذان رو تکرار میکنید، بعد صلوات میفرستید بر پیامبر اکرم علیه السلام و سپس دعای اللهم رب هذه الدعوه رو میخونید. بهش میگن دعای وسیله. برای پیامبر طلب میکنی از خداوند، خدایا به پیامبر ما مقام محمود و وسیله رو عطا کن و این مقامی است مقام شفاعت است. اما برای خودت چی میخوای؟ چه چیزی هست که مستقیما برای خودت بخوای؟ اولا وجود این دعایی که میخونی و برای پیامبر از خداوند طلب مقام محمود و وسیله رو میکنی، پیامبر فرمود هر کسی این دعا رو بخونه مورد شفاعت قرار میگیره. خیلی مهمه. ما در اون روز نیاز داریم به این که واقعا کمک بهمون بشه. ما نمیدونیم که آیا نمازهامون، روزهامون، طاعاتمون، عباداتمون پذیرفته شده و چقدر خوبه و چقدر مهمه در روزی که هیچ پناهی جز پناه الله نیست، در روزی که انسان محتاج یک لحظه از مهر و رحمت الهیه، در اونجا مورد رحمت خداوند قرار میگیری و مورد شفاعت پیامبر اکرم علیه السلام. این خیلی اهمیت داره که شما خودتون رو تصور کنید در یه جایی هستید بی پناه، تنها، سرگردان و در حالت وحشت و ترس، این که چه به سرت خواهد اومد. حالا تصور کنید در دنیا، فکر کنید شما رو بردن به یه دادگاهی و در این دادگاه احتمال خیلی زیاد میدی که مورد مؤاخذه شدید قرار بگیری، یا زندانی بشی، یا اعدام بشی، یا مورد قصاص واقع بشی.
ولی در این میان کسی پیدا میشه که تو رو شفاعت میکنه و در اونجا مثل آب خنکی است در آتش و در گرمی و شدتی که انسان میگیره. حتما براتون پیش اومده در یک خطر عظیم قرار گرفتید، ولی در اون وقت و در اون لحظه خطر یکی حضور پیدا کرده و چنان شادی به تو رخ داده که تصورش نمی کنی. شفاعت رسول الله علیه السلام روز قیامت مال اوناست. حالا میایم سراغ این که بین اذان و اقامه چه خبره. میگه ان المبادر الى هذه الدقائق بین الاذانین، همین که شما منتظرید به مجرد بقائه ينتظر الصلاة فهو صلاة و ملائکة الرحمن تفتروا عن الدعاء والاستغفار له لا تفتروا عن الدعاء والاستغفار له. این رو خوب بدونیم که بین اذان و اقامه فقط همین که هیچ کاری نکنی، فقط منتظر باشی، یعنی منتظر نماز هستی و وضو تو گرفتی و منتظری نماز اقامه بشه. بین اذان گفته تو در بعد از اذان منتظری تا وقت اقامه. در بعضی از کشورها 20 دقیقه فاصله است، در بعضی 15 دقیقه، بعضی هم کمتر. شما این 15 دقیقه رو فقط منتظری. همین انتظاری که داری اجر بسیار عظیمی داره. در صحیح بخاری و مسلم اومده که میفرماید و اذا دخل المسجد كان في صلاة ما كانت تحبسه. شما همین که وارد مسجد بشی از اون لحظه نماز برات نوشته میشه، حتی اگه نماز نخونی فقط باعث شده منتظر نمازی. میگه ما کان تحبسه، یعنی نماز تو رو حبس کرده، در اونجا نگه داشته به خاطر اینکه هنوز اقامه نشده. تو دیگه اینجا تقریبا منتظر نمازی. اون نماز باعث شده که کاراتو رها کنی، اومدی اونجا نشستی و از کارات، یعنی تحبسه یعنی تو رو منع کرده از انجام کارهای دیگت، همه کاراتو کنار گذاشتی و اومدی اونجا نشستی منتظری اقامه کنن و نماز بخونی. و حالا اگه این نشستنت همراه باشه با عبادت‌های دیگه مثل اذکار، مثل تسبیحات، مثل دعا، مثل استغفار، مثل نماز خوندن، همه اینها اضافه بر اون اجر دیگری است که میفرماید اگه این خودش نمازه، همین هیچ کاری نکنی نمازه. میفرماید و تصلی، یعنی ملائکه دعا میکنن برات. ملائکه چیکار میکنه؟ تستغفر له الملائکه و تصلی علیه، ملائکه برات دعا میکنه. ای تویی که میگی چرا دعا مستجاب نمیشه، این کار رو بکن، چند روزی این گونه برو، ولی سعی کن برای همیشه، نه برای امتحان. برای امتحان خدا نرو، برای این برو این اجر رو به دست بیاری، به این نیت برو که دعای ملائکه رو به دست بیاری، اجر رو به دست بگیری، نماز برات نوشته بشه. بعد میفرماید ما دام فی مجلسه الذی یصلی فیه، اگه در همون جایی که قرار نماز بخونی نشستی، ملائکه برات دعا میکنند. چی میگن ملائکه؟ میگن اللهم اغفر له، خدایا ببخشش. چقدر زیباست این که ملائکه بگه اختصاصا برای تو دعا کنه، مخصوصا برای تو دعا میکنه، میگه خدایا این بندت رو ببخش. چه گنجی عظیم تر از این؟ شما دقایقی رو تو مسجد میشینی، ملائکه آسمان برای تو دعا میکنه، میگه اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، خدای بهش رحم کن. بعد میگه ما لم یحدث فی، میگه اگر در این جایی که هست قرار گرفته چیزی دیگری رو فقط غیر از عبادت، برای هیچ چیز دیگه نیومده باشه، چیزی رو احداث نکنه. بعضی میگن وضوش باطل نشه، ولی به هر حال اونم یک معنیه که گرفتن. ما اگر یکی از ما فرض بکنی یکی دعا کنه برات و دعات اجابه بشه، دعاش در حق تو اجابه، چقدر ما خوشحال میشیم و چقدر شماها در این و اونو میزنید. هر آدم صالحی رو دیدید میرید سراغش، میگی فلانی برام دعا کن که حالم خیلی بده. خیلی وقتا هستید شماها که به ما پیام میدید، میگید برامون دعا کنید، مشکل داریم، مشکلمون اینه چندین مشکل رو میگید، ولی یادتون نیست که برید به جای ما از همه پاک ملائکه خدا هستن دیگه، برید در مسجد بشینید، همیشه از آن که گفت در مسجد حاضر باشید تا وقت نماز. چند دقیقه است؟ 5 دقیقه، 10 دقیقه، 20 دقیقه، ملائکه براتون دعا میکنن. چه چیزی از این بهتر و بیشتر؟ و خیلی عجیبه اگه ما بخوایم
در فکر کنیم در مورد این احادیث فضائلی وجود داره در مورد این وقت که اون رو هرگز از دست نخواهیم داد. ببینید حدیث رسول الله علیه السلام میفرماید علیک بکثرة السجود فانک لا تسجد لله سجده الا رفعك الله بها درجه و حط عنك بها خطیئه. شما در این وقت اگر مشغول عبادت باشید، هر سجده‌ای که میکنید خداوند برای تو اولا گناهی رو ازت برمیداره و درجه‌ای از رفعتت اضافه میکنه. اون کسی که زود میره مسجد، فرض کنیم نماز خوند، برای هر سجدهش این عبادت رو داره، غیر از اینکه ملائکه هم دارن براش دعا میکنن و دارن اجر عبادت براش مینویسن، حتی اگر بشینه هیچی نگه. حالا فرض کنیم اونجا ننشست، بلکه شروع کرد به نماز خوندن، شروع کرد به تلاوت قرآن، شروع کرد به استغفار کردن، همه اینها اجر اون رو چندین برابر میکنه. و اگر ما بخوایم اجر این رو حساب کنین، این حدیث رو هم یادتون باشه. شمایی که میخواید خدا تو رو ببخشه، گناه تو ببخشه، یا شمایی که میخواید خدا بیمار تو شفا بده، یا میخوای خداوند رزق و روزی بهت بده، یا میخوای اینکه خداوند فرزند صالح بهت بده، یا میخوای خداوند تو رو از گیر و گرفتی که داری رها کنه، چرا این وقت رو از دست میدی؟ گنجی بهتر از این داری؟ پیامبر اکرم علیه السلام فرمود لا یرد الدعاء بین الاذان والاقامه. دعا در بین اذان و اقامه رد نمیشه، ردخور نداره. این خیلی مهمه، این که شما چنین چیزی رو در دست داری. و ببینید این رو بعضی از همه تجربه کردن، اونایی که تجربه کردن تجارب خودشون نوشتن که چقدر نتیجه گرفتن. حالا ببینیم یکی از اونها ابوبکر نیشاپوری شافعی فقیه معروفی است که میگه فقد حدث عنه من رآه، میگه انه اذا اذن المؤذن يدعو بین الاذان والاقامه ثم يبكي. میگه هر وقتی اذان گفته میشد بین اذان و اقامه دعا میکرد و گریه میکرد. و خیلی از صالحین وقتی که اذان رو میشنیدند اینقدر شادمان و خوشحال میشدند گویی این که تازه از بند آزاد شدند. و اصلا در تعبیری به کار میبره در عربی فک من عقاله، یعنی از بند رها شده، اینقدر شادمان و خوشحاله و تا حالا در بند بود الان از بند آزاد شده. شما ببینید این چه گنج عظیمی است. چرا باید اون رو از دست داد برای این لحظه وقتی که خداوند اعلام میکنه؟ از آنها اعلان خداونده، یعنی داره دعوت میکنه به شما حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، بیایید به سوی نماز، بیایید به سوی رستگاری. و شما هنوز نشستی داری خودتو به چیزایی مشغول میکنی که اگر گناه و معصیت نباشن کارهایی هستن که در مقابل این کاری که باید بری بشتابی به سوی اون بسیار بی‌ارزشه. این رو نباید از دست داد. و این رو تصور کنید که شما هر لحظتون نماز باشه، ملائکه برات طلب مغفرت کنه، هر سجده‌ای اونجا بکنی یک گناه ازت برداشته میشه، یک اجری برات نوشته میشه، رفعت درجات برات برقرار میشه. پس بین اذان و اقامه رو هر وقتی که هست از دست ندید. برنامه ریزی کنید زندگیتون رو. همین که اذان گفت هر چی در دست دارید بذار زمین، برو به طرف مسجد، برو اونجا بشین، منتظر نماز باش. و اگه بتونی وقت اذان هم مسجد باشی بسیار کار عالی تری کردی که وقتت رو به هدر نمیدی، مسافتی رو که اذان گفته تو بلند بشی بری. زودتر برو، 1 دقیقه 2 دقیقه 5 دقیقه زودتر بری به مسجد. شما ببینید هر قدمی که برمیداری گناهی بخشیده میشود و هر قدمی که میذاری ثوابی نوشته میشه و اجر و ثوابی برات داره تا میرسی به مسجد. وارد مسجد که میشه دعای ورود مسجد رو میخونی. وقتی که اونجا میشینی تحیت المسجد رو میخونی قبل اینکه بشینی. اونجا که نشستی منتظر نماز هستی، خودش عبادته. و لا زال فی الصلاة من انتظر الصلاة. تو در نمازی تا زمانی که منتظر نماز میشی. بعضیا میرن خیلی عجیبن، عجله داره رفته مسجد، یالا زود باشه اقامه کنیم، یالا زود بر نماز بخونیم، یالا دیر عجله داریم. تو برای چی اومدی؟ اگه برای نماز اومدی تو در نمازی الان،
همین الان در نمازی داری ثواب میبری، داری عبادت میکنی و در این حال هم دعا کردن، سجده کردن بیشتر منتظر بشو تا ملائکه بیشتر برات طلب مغفرت کنه. بیشتر ملائکه میگه اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، و این ادامه داره تا زمانی که نماز اقامه میشه و بعد نماز هم باز هم به جور دیگه ای ثواب میگیری. سنت رو که میخونی، میای بیرون، هر قدم که برمیداری و برمیگردی به طرف خونت اجر داری. چه گنجی بیشتر از این شما سراغ دارید؟ چه گنجی بیشتر از این سراغ داری که این همه گناهت بخشیده بشه، ملائکه برات دعا کنه، طلب مغفرت کنه و دعات در اونجا هم رد نشه؟ دعایی که ردخور نداره. هر کسی که الان شماها هستید هی میگی دعا کردیم و قبول نشد، راه درستش رو برید، وسایل درست رو به کار ببرید، دعاهاتون مورد اجابت قرار میگیره، حتما مستجاب میشه، حتما مستجاب خواهد شد و این رو به خوبی بیاد داشته باشید و بیاد بسپارید و بدونید که اجر و ثوابی که شما به کسب خواهید کرد به خاطر انتظار نمازتون بین اذان و اقامه بسیار بسیار فراوانه. روز قیامت است که میدونید وقتی پرونده اعمالتون رو میارید ببینید اف چقدر اجر گرفتید به خاطر این انتظاری که کار سختی هم نکردید، کار عجیبی هم نکردید. و اون کسی که دلش معلق به مسجده همون کسیه که این گونه منتظر نمازه. این کسی که دلش معلق به مسجده جزو اون 7 صنفی است که در روز قیامت در زیر عرش الهی، در سایه عرش الهی هستند. روزی که هیچ سایه‌ای وجود نداره، همه آفتاب سوزان هست که به سر انسان به اندازه یک رمحی، به اندازه یک نیزه‌ای از سر ما دور آفتاب. انسان ها همه غرق در عرق خودشون هستن، ولی یه عده‌ای در یه سایه بسیار بسیار خنک و بسیار گوارا دارن نشستن و استراحت خودشون رو میکنند. اونها یکیشون از اوناییه که دلش معلق به مساجد بود، کار سختی هم نکرده، همیشه آرزو کرده نمازش رو بخونه سر وقت، همین که از آن گفته به طرف مسجد دویده. به انتهای برنامه رسیدیم. این گنج رو از دست ندید. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.